بسم الله الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، بسیار یک اهم مطلب در خدمت شما عزیزان و مخصوصا جوانهای عزیز میخواهیم بیان کنم. او درباره ازی است که چند اهم مطالب را برای شروع کار باید مد نظر بگیری. یعنی یکو کار که میخوای شروع کنی، هر فیلد باشه، باید چند نکته را باید یادداشت کنی و طرفش توجه کنی. اول نکته ای که همیشه هر کار را کدی یاد خدا، کد درک حضوری ازو که ما در محضر پروردگار عالم هستم، او کار را باید انسان شروع کنه که بسیار زیاد فواید داره و علما بسیار زیاد و عرفا بسیار زیاد تعریف شی کده و این نکات عمیق دی باره بیان کده که انسان هر کار که انجام میده که یاد پروردگار عالم انجام میده. دویم نکته که بسیار ضروریه که از هیچ کس توقع نکنی هر کار که شروع مونی با اعتماد به نفس خود خو، سلف کانفیدنس خو، که یاد پروردگار عالم باید شروع کنی و منتظر کس نباشی که کمک تو مونه. ایدو سه با تمام انرژی و توانایی باید امو کار خود شروع کنی، تردید نداشته باشی، شک نداشته باشی، داوت نداشته باشی، کار انشاءالله که است برکت منشی پیدا مونه. هر کاری که میخوایی آغاز کنی یا شروع کنی، شناخت گهره و یا عمیق نسبت به ازو کار باید داشته باشی. باز نکته دیگه ای که هر کاری که میخوای شروع کنی، اهمیت ازو کار برای تو باید روشن باشه، بررسی کده باشی شیره، تمام پهلوهای شیره باید توخ کده باشی. در ابتدا تمام راه را به طور کلی باید نگاه کنی، یعنی از اول بگیر تا آخر را باید تمام جوانب کار را باید توخ کنی. منفرد به شخص از خود خو باشی، یعنی گفتم همونطور که یک نکته که اعتماد به نفس از خود خو، این یقین و باور داشته باشی که خود تو این کار را انجام میدی، یعنی تو واحد شخص هستی که این کار برای عهده است تو اشته شده و تو عهده برای از این کار هستی. باز اشتم کار ایه که بهترین شروع ای است که انسان از خود خو شروع کنه و نومنه نکته و آخر نکته امی است که بهترین زمان کار امیه که امی لحظه تو باید شروع کنی، برای امروز، برای صبح، برای پس فردا، امیتر برای دیگر روزها باید کار خود موکول نکنی. بهترین نکته آغاز امی لحظه از آغاز کار تو است که باید شروع کنی. امیدوار هستم که نکاتی که گفتم مفید ثابت شده باشه و شما عزیزان و جوانهای عزیز برای هر کار این نکات را یادداشت منین و توجه منین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.